سلام، امیدوارم خوب باشید. مبحث هوش شهودی و اولین قسمتی که ما بهش میپردازیم تشخیص تصویر متفاوت هستش. هر سال یه سوال تقریبا از این مبحث مطرح میشه و قالب سوالم به این شکل هستش که 4 یا گاهی اوقات 5 تا تصویر رو به شما میده، به ندرت البته 5 تا 4 تا تصویر رو اکثر اوقات به شما میدن و میگن که تصویر متفاوت رو بیایید و از بین این تصاویر پیدا کنید. یه سری کلید واژه رو من اومدم اینجا یادداشت کردم. اینم داخل پرانتز بگم که منبع ما برای تهیه این فایل ها 2 تا کتاب هوش ایتی، هوش فرازمینی ایتی و هوش کمپلکس هستش. یه سری کلید واژه رو اومدم اینجا من یادداشت کردم که ما باید موقعی که با این نوع سوال ها مواجه میشیم اینها رو بهش دقت کنیم و سعی کنیم که اینها رو در واقع در نظر بگیریم و سوال رو بهش بپردازیم. مورد اول اجزا هستش. شما میایید اجزای شکل ها رو درست و درمون خیلی با دقت بررسی میکنید که اجزای این شکل ها آیا تفاوتی با هم دارند یا خیر. مورد بعدی که باید بهش توجه کنید هاشورها هستش. اینکه جهت هاشورهامون چطوری هستن. گاهی اوقات جهت هاشورهامون به این شکلی هن، گاهی اوقات به این شکلن، گاهی اوقات ما هاشورهای مثلا شطرنجی طور رو داریم. باید اینها رو ما بهش حواسمون باشه. فلش ها مهمن. جهت فلش ها به خصوص وقتی تو شکلی شما فلش میبینید حتما جهت فلش ها، اینکه فلش ها از سمت بیرون به داخلن، از داخل به سمت بیرونن و اینکه فلش ها آیا روی خط تقارن قرار گرفتن، قرار نگرفتن و به کجا دارن اشاره میکنن حتما دقت کنید. موقعیت گاهی اوقات یه سری تصاویر بزرگ میده و بعد داخلش یه سری تصاویر کوچیک. بعد شما باید حواستون باشه که این موقعیت این تصاویری کوچیکی که داخل این شکل بزرگ قرار گرفتن، این شکل‌های کوچیکی که داخل این شکل بزرگ قرار گرفتن چطوری دارن تغییر میکنن و اونی که متفاوت هستش چطوری هستش، کدوم هستش. دوران از مهمترین ویژگی هایی هستش که شما باید تو این سوالا بهش توجه کنید که آیا میتونید شکل‌ها رو با دوران به هم دیگه تبدیل کنید یا خیر. انعکاس یا همون حالت آینه یا قرینه شما باید حواستون بهش باشه. اندازه ها هم خیلی یه ذره باید با دقت نگاه کنید دیگه. یعنی اینطوریه که یه ذره خیلی نزدیک بشید به سوال و خیلی با ریزبینی حواستون باشه که آیا اندازه ها دارن تغییر میکنن یا نه. زوایا میتونن مهم باشن. خواص هندسی گاهی اوقات توی شکل‌های خیلی معروفی که ما داریم از خواص هندسیشون برای ایجاد تفاوت استفاده میکنن. مثلا 4 تا شکل میدن، 3 تاشون خط تقارن دارن و یکیشون خط تقارن نداره، یا 3 تاشون مثلا مرکز تقارن دارن یکیشون نداره. شروع پایان خطها تو شکلها چطوری هستش؟ از رأس شروع میشه به ذیل تموم میشه، از رأس شروع میشه در رأس تموم میشه و همچین شروع و پایان هایی. پس ما باید به این کلید واژه هایی که اینجا من خیلی خلاصه سعی کردم یه مروری بهشون داشته باشم حواسمون باشه. اما بریم یه چند تایی تست حل کنیم و دستمون بیاد که سوالای این بخش چطوری هن و از این کلید واژه ها از بعضی هاشون چطور میتونیم استفاده کنیم. خب تست پای دهم هستش. ورودی آزمون سال 95-96 گفته تصویر متفاوت رو بیایید
و پیدا کنید. خب ما تصویر اول رو داریم میبینیم، یه زوزنقه، یه مثلث. تصویر دوم یه مثلث، یه مستطیل. دوباره سومی یه زوزنقه، یه مثلث. چهارمی هم یه مثلث و باز یک زوزنقه. خب سوال خیلی ساده هستش. گاهی اوقات ساده بودن این سوال ما رو به خطا میندازه که ما احساس میکنیم این سوال چقدر ساده است، این سوال نباید به این سادگی. خب الان این سوال داره داد میزنه که بله جواب من 2 و در واقع درست هم هستش، ولی شما اینطوری میشید که این سوال چقدر ساده است و سوال به این سادگی رو طراح نمیده و میایید خودتون رو درگیر پیچیدگی های دیگه ای میکنید یا از خیر همچین سوال هایی میگذرید. ببینید اینو شما باید در نظر داشته باشید که بین این همه سوالی که هستش، بالاخره 60 تا توی دفترچه اول و یه سری سوال توی دفترچه دوم، سوال ساده هم شما خواهید داشت. یعنی ساده فکر کردن هم جزء مباحثی هستش که شما باید حواستون بهش باشه. یه نکته ای رو تو یکی از این کتاب هوش ایتی خیلی خوب به نظر مؤلف اشاره کرده بود. گفته بود که توی حل سوالای هوش شما بیایید اول خیلی ساده فکر کنید. اگر به جواب گرس و محکمی رسیدید که رسیدید، جواب گرس و محکم، ولی اگر نرسیدید بعد برید و یه خورده پیچیده فکر کنید. پس اولش ما همون خیلی ساده فکر میکنیم. بله الان تو همین سوالی داریم میبینیم که تو همین شکل مثلث زوزنقه داریم، تو شکل 2 مستطیل و مثلث داریم. خب خودش داره داد میزنه که من جواب هستم. پس این یه نکته، تو سوالا ساده فکر میکنیم، اگه به جواب گرس و محکم نرسیدیم میریم سراغ پیچیده فکر کردن. تست شماره 2 ببینیم چی داریم. یه دایره توش یه سری شکل هستش، 2 تا بیرون حالت گوش داریم و حالا داخل شکل اول ما 3 تا جزء داریم، داخل شکل دوم هم 3 تا، سومی و چهارمی 4 تا. خب یعنی تعداد اشیا نمیتونه جواب ما باشه، تعداد اشکال داخل شکل بزرگ. بعد بین گوش‌ها و این شکل‌های داخل هم ما ارتباطی نمیتونیم، ارتباط منطقی پیدا کنیم بین 3 تا شکل و یکیش که متفاوت باشه. مثلا اینجا مثلث داریم، داخل مربعه، اینجا دایره داریم، مثلا داخل دایره نداریم، باز اینجا دایره است، باز داخل دایره نداریم و شکل اول، یعنی ارتباط خاصی ندارن. ما از دور که میایم این شکل‌ها رو نگاه میکنیم شبیه چی هن؟ شبیه یه چهرن دیگه، یه چهره عروسک مانند، عروسک طوری هستن. خب این چهره ها چی دارن؟ چشم دارن، دهن دارن و تو بعضی از موارد بینی دارن. خب ما بیایم اینا رو بررسی کنیم. تو مورد اول چشم ها با دهن یه شکله، تو مورد دوم چشم ها با دهن یه شکله، تو مورد سوم چشم ها با دهن یه شکل نیست، تو مورد چهارم چشم ها با دهن یه شکله. پس احتمالاً جواب ما این جواب گزینه شماره 3 هستش. تست شماره 3 هاشور داریم میبینیم. ممکنه ما بیایم هاشورا رو بررسی کنیم. خب بیایم هاشورا رو بررسی کنیم. هاشورای اینجا این سمتی هن، به سمت این خط زیگزاگن. هاشورای اینجا اوریب مانند به سمت زیگزاگن، اینجا هم اوریب مانند به سمت زیگزاگن، اینجا هم اوریب مانند به سمت زیگزاگن، ولی اولی یه ذره حالت اوریبش انگار کمتره. ولی انگاری جواب ما جواب گرس و محکمی نیست که ما بیایم اولی رو انتخاب کنیم. بیایم چیزای دیگر هم بررسی کنیم، اجزا رو نگاه کنیم. خب شکل ما از یه خط زیگزاگتور تشکیل شده و یه مثلثی که یه قسمتش هاشور خورده. خب این خط زیگزاگ رو که ما داریم بررسی میکنیم اینجا، این خط بزرگش با این مثلث هم جواره.
تو شکل دوم هم این خط بزرگش با مثلث همجواره با یکی از ضلع‌های مثلث. تو شکل سوم هم همجواری رو داریم میبینیم، اما تو شکل سوم این همجواری وجود نداره بین این خط بزرگ زیگزاگ و ضلع این مثلث ما و خط کوچیک این خط زیگزاگ همجوار هستش. پس جواب ما گزینه 4. پس نکته‌ای که اینجا باش مواجه بودیم اینه که جواب ما باید قرص و محکم باشه. با احتمال و شانس ما گزینه رو علامت نمیزنیم. اینجا هم همون سوال، یعنی همون نکته رو ما باز خواهیم دید. خب یه شکل داخلش یه فلش که جهت فلش ها رو ما میایم بررسی میکنیم. خب مورد اول به صورت اوریبه به سمت بالا، اینم دقیقا همجهت با اونه، این افقیه، اینم اوریب به سمت چپ بالا هستش. خب یه کوچولو انگار ما داریم مثلا 3 رو از اینا داریم انگار تفاوت میدیم که بله این افقی هستش ولی باقی مثلا حالت اوریب دارن، ولی خب 1 و 2 و 4 هم انگار زیاد شباهتی با هم ندارن. یعنی الان که ما داریم نگاه میکنیم درسته فقط فلشاشون هستش ولی خب فلش ها اینا با هم همجهت، این با اینا همجهت نیست. باز همون نکته که انگار جواب ما جواب قرص و محکمی نیست. بیایم و ویژگی دیگه ای رو بررسی کنیم. مثلا ویژگی مثل قرینه بودن، اینکه آیا این فلش ما روی خط قرینه قرار میگیره یا نه. شکل اول خب روی خط قرینه نیستش فلش، شکل دوم روی خط قرینه قرار میگیره، شکل سوم همینطور، شکل چهارم هم همینطور. این جواب قرص و محکم تریه تا نسبت به قبلی. پس گزینه شماره 1 میشه جواب ما. تست شماره 5. یه نکته ای رو اینجا باید بگم. توی این کتاب‌های کمک درسی که شما کمک آموزشی که شما برای این مبحث میگیرید، خب سوال‌ها و مباحث خیلی مرتب طبقه بندی شدن. این که اول آیا این هوش شهودی هستش یا مثلا هوش محاسباتی یا ریاضی هستش و علاوه بر اون خودش یه سری زیر دسته هایی رو داره، طبقه بندی های خیلی ریسته‌ای رو داره. برای مثال تو همین بخش که الان ما داریم بهش میپردازیم ما خب طبقه بندی کردیم. طبقه بندی چی رو داریم ما؟ این که ما داریم تصویر متفاوت رو پیدا میکنیم. خب این یه ویژگی مثبتیه تو این کتاب ها موقعی که شما دارید آموزش میبینید، ولی یه ویژگی منفی میتونه حساب بشه زمانی که شما دارید آزمون میدید، چون دیگه تو آزمون شما سوالاتتون قراقاتیه، یعنی دسته‌بندی ندارید که بله این 4 تا تست شما هوش شهودیه، بعد 4 تای بعدی نمیدونم هوش ریاضیه و الی آخر. سوالاتتون قراقاتیه و شما هستید که باید تشخیص بدید که این سوال به چه هوشی مربوط هستش. حالا چرا دارم اینو میگم؟ ببینید همین سوال رو شما نگاه کنید. خب یه سری عدد داریم، ممکنه ما بیایم و اولش فکر کنیم که قرار بین این عددها یک رابطه‌ای رو پیدا کنیم، یک الگویی بین این عددها وجود داره و ما وارد مبحث الگوهای عددی و اینها تو بخش هوش ریاضی بشیم. مثلا بیایم بگیم خب 5 و 4 میشن 9، 1 و 2 و 3 و 6، 1 و 2 و 3 میشن 6، 4 و 2 میشن 6، 3 و 5 و 1 میشن 9، 1 و 5 میشن 6، 2 و 3 و 4 میشن 9 و به این شکل بریم جلو. ولی قرار شد ما چطوری اولش فکر کنیم؟ قرار شد اولش ساده فکر کنیم. خب بیایم اگه ساده فکر کنیم گزینه 1
ما داریم عدد 1 رو میبینیم، 2 رو میبینیم، 3 رو میبینیم، 4 رو میبینیم، 5 رو میبینیم. اعداد به ترتیب پشت سر هم در خلاف جهت عقربه های ساعت ردیف شدن. تو مورد 2 1 2 3 4 و 5 رو داریم میبینیم ولی منتها به صورت ردیفی پشت سر هم نیستن. شماره 3 1 2 3 4 و 5 رو داریم میبینیم باز به صورت پشت سر هم و خلاف جهت عقربه های ساعت ردیف شدن. تو شماره 4 هم همینطور 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و پشت سر هم و خلاف جهت عقربه های ساعت و به صورت پاد ساعت گرد در واقع داریم میبینیم. شکل شماره 5 هم پاد ساعت گرد و پشت سر همن. پس اینجا جواب ما میشه گزینه شماره 2. پس این رو هم ما باید حواسمون باشه که سوالی که داریم حل میکنیم احتمال داره مربوط به چه بخشی باشه. گاهی اوقات اینطوری عددا رو وارد میکنن ولی هوش تصویری هستش و این رو شما میتونید به کمک حالا آزمون هایی که از خودتون میگیرید، آزمون های آنلاینی که وجود داره یا شرکت میکنید، این نقص کتاب ها رو، حالا نمیشه گفت نقص ولی خب این کاستی رو هم در واقع پوشش بدید. تست شماره 6 داریم میبینیم خب یه دایره یه خط وسطشون یه حالت زاویه طور ایجاد شده. یه دایره یه خط زاویه طور، یه دایره یه خط یه زاویه طور، یه دایره یه خط زاویه طور. پس این نمیتونه جواب ما باشه. میام یه چیز دیگر رو بررسی میکنیم. خب بیایم دوران رو بررسی کنیم. چون این شکل دارن میچرخن پس باید حواسمون به دوران باشه. وقتی شما با چرخش شکلها سر و کار دارید، یه شکل یکسانی رو دارید، یه شکل یکسانی رو دارید که فقط انگار دارن میچرخن، شما بیاید دوران رو بررسی کنید که ببینید آیا میتونید شکلها رو به هم تبدیل کنید یا نه. ببینید آیا الان ما میتونیم شکل 1 رو به 2 یا 2 رو به 1 تبدیل کنیم یا نه. خب ما چطوری شکل 1 رو اگه بچرخونیم آیا شکل 2 به دست میاد یا نه. ببینید ما شکل 1 رو اگه بچرخونیم، یعنی این سمتی بچرخونیم در جهت عقربه های ساعت، این خط تیرش میره بالا، در حالی که تو شکل شماره 2 این نقطه دایره مانند بالا هستش. پس شکل 1 نمیتونه بشه شکل 2. آیا امتحان کنیم ببینیم 2 رو میتونیم به 3 تبدیل کنیم یا نه. 2 رو اگه بخوایم به 3 تبدیل کنیم خب باید این فلشه به این شکل بچرخونیم، این فلشه بیاد سمت بالا دیگه. اگه فلشه بیاد سمت بالا این خط تیره میفته اینجا و دایره میفته اینجا، پس روی هم دیگه نمیفتن. یعنی ما نمیتونیم با چرخوندن 2 رو به 3 تبدیل کنیم. 1 به 2 نشد، 2 به 3 نشد، 1 رو به 3 امتحان کنیم. 1 و 3 رو داریم الان امتحان میکنیم. خب این فلشش این سمتیه، فلشه اگه بخواد بشه 3 باید بیاد اینجا، یعنی این سمت باید بچرخه. خب امتحان کنیم ببینیم. اگه اینو اینطوری بچرخونیم، یه کوچولو بیاریمش بالا، دایره میاد اینجا قرار میگیره، این خط تیره میتونه بیاد اینجا قرار بگیره، درسته؟ و انگاری شکل 3 به دست میاد. پس شکل 1 و 3 رو ما میتونیم با چرخش به هم دیگه تبدیل بکنیم. حالا بیایم یه شکل دیگر رو اینجا امتحان کنیم. شکل 3 و 4 رو ببینیم آیا با چرخش میتونیم به هم تبدیل کنیم یا نه. باید این سمتی بچرخه. وقتی این سمتی میچرخه این دایره میاد اینجا قرار میگیره، خط تیرم میاد اینجا، دقیقا شکل 4 هم به دست میاد. پس کدوم شد که با چرخش به هم تبدیل نشدن؟ شکل 2 بود که با چرخش به اینها تبدیل نشد. پس دوران رو ما باید حواسمون بهش باشه. سوال بعدی که حل میکنیم تست شماره 7 ورودی پایه دهم سال 95-96. یه سری شکل بزرگ که داخلش یه سری اجزا و شکل‌های کوچیکتری رو ما داریم میبینیم. خب ببینیم آیا ارتباطی بین شکل بزرگ و شکل‌های کوچیکتر داخلش وجود داره یا نه.
شکل بزرگ ما دایره، اصلا داخلش دایره نداریم. شکل بزرگ ما مربع. اینجا اینو اگه مثلا ما لوزی در نظر بگیریم، حالا مربع هم میتونیم در نظر بگیریم، باز مثلا مربع رو نداریم، یا حالا مثلا بگیم داریم، میخوام ببینیم مثلا ارتباطی وجود داره یا نه. این لوزی باز داخلش مثلا اینو اگه لوزی در نظر بگیریم، خب لوزیه رو داریم. این مثلث، بد نوشتم، مثلث داخلش مثلث نداریم. ببین یه ارتباطی ما نمیبینیم اینجا، ارتباط درست و درمونی اینجا نمیبینیم. بیایم پس میام یه چیز دیگر رو بررسی میکنیم. دیگه چی داریم میبینیم اینجا؟ حاشور داریم میبینیم. حاشور رو بیایم بررسی کنیم. خب تو مورد اول یه همچین حاشوری داریم اینجا و یه همچین حاشور افقی عمودی داریم. تو مورد دوم همچین حاشوری رو داریم، همچین حاشوری رو دوباره داریم، ولی حاشورهای ما دیگه افقی عمودی نیستن، حالت کجکی از اینور به اونور و اینطوری هستن. تو مورد گزینه 3 باز ما همین حاشور رو داریم و حاشور شطرنجی ما این گزینه 2، نه این گزینه 1. و تو مورد 4 هم باز این حاشور اینطوری رو داریم تو مربع و حاشور دایره این گزینه 2 و 3 هستش، نه این گزینه 1. پس این گزینه 1 این حاشورش با این یکیا داره تفاوت ایجاد میکنه. جواب ما میشه گزینه شماره 1. تست شماره 8 ساده فکر میکنیم، گزینه شماره 2 میشه جواب ما. البته ما اینطوری هم نیست که خب من این سوالا رو خب قبلا بررسی کردم که آوردم اینجا داریم با هم نگاه میکنیم. منم خب این سوال رو اولین باری نیست که دارم میبینم، خیلی ساده دارم میام اینجا میزنم. خب اینو ما باید حواسمون بهش باشه، شما هم باید حواستون به این باشه. وقتی فیلمی رو دارید میبینید، یه محتوای آموزشی رو دارید میبینید، اینطوری نیست که اون طرف علامه دهر باشه و هر سوالی و همون لحظه داره جواب میده. خب از قبل بررسی کرده و اومده اونجا داره توضیح میده. خب منم از این قاعده مستثنا نیستم. ولی خب گفتیم یه نکته گفتیم اولش ساده فکر میکنیم، ولی این ساده فکر کردن اینطوری نیست که خیلی با عجله و بیایم تست بزنیم و یهو مثلا جزئیات رو نبینیم، چون گاهی اوقات ما یه سری جزئیات رو داریم و حواسمون به اون جزئیات باید باشه. میام یه کوچولو تستا رو نگاه میکنیم، 1 2 3 4 رو نگاه میکنیم، میبینیم خب اینجا یه خط یه دونه این سمتی بالا، اینجا 2 تا خط یه دونه این سمتی بالا، اینجا اینه، اینجا هم اینه. خب اینجا الان واضح گزینه 2 جواب ما هستش. پس ساده داریم فکر میکنیم، گزینه 2 جواب ماست. برای مثال وقتی داریم میگیم ساده فکر میکنیم، تو همین آزمون ورودی 7 به 6 به 7 میگم 7 به 6 ورودی پای 6 به 7 امسال ما همین سوالی که از همین مبحث داشتیم، یعنی تشخیص تصویر متفاوت، خیلی ساده بود. ولی وقتی سوال ساده میدن ما یه ذره به شک میفتیم که طراح چرا اومده این سوالو داده، نه این سوال نباید الان اینجا باشه، حتما یه نکته‌ای داره که من نمیدونم. ولی گفتم خب بین اون همه سوال 60 سوال یه سوال ساده هم میدن و سوال این مبحث خیلی ساده بود، ولی خب خیلیا نزده بودن احتمالاً. حالا که میگیم خیلیا یه پیش بینیه. تست شماره 9 یه خونه تور رو داریم میبینیم. خب ما رنگ رو داریم میبینیم که داره فرق میکنه و این جای دودکش رو داریم میبینیم فرق میکنه. بیایم بررسی کنیم. رنگ ما شد زنگ، دودکش هم بد نوشته شد، پاک کنیم مثلا صلاح تر. دودکش اینجا سمت چپه، اینجا سمت راسته، اینجا چپه، اینجا راسته.
خب نمیتونه احتمالاً جواب ما باشه. رنگم که خب قاعده خاصی نداره، اینجا فقط وسط رنگیه، تو دومی همش رنگیه، توی سومی که وسط رنگی نیست کنارا رنگین، تو چهارمی هم. کل شکل ما سفیده، ولی این شکل یه جزء دیگه‌ای داره که انگار ما رو داره گول میزنه. اون جزءا چی هن؟ این نرد تورهایی هستن که پایین شکل ما وجود دارن. ما میایم اینا رو میشماریم: 1 2 3 4 5 6 7 8 8 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. جواب 3. پس گاهی اوقات هم اینطوریه دیگه، یعنی طراح میاد برای شما رو گول میزنه، تله میذاره. خب عادی هستش، طبیعی هستش، یکی از کارهایی هستش که تو سوالها انجام میدن، حواس شما رو به جایی پرت میکنن که در واقع شما رو میفرستن دنبال نخود سیاه، در حالی که جواب اصلی یه جای دیگه است. ما بالام همچین موردی رو داشتیم، مثلا هاشور جواب ما بود در حالی که ما داشتیم اجزا رو بررسی میکردیم، یا اجزا جواب ما بودن ما داشتیم هاشورا رو بررسی میکردیم. یه کوچولو اینا رو باید سریع ارزیابی کنیم دیگه. هاشور رو سریع ارزیابی کنیم بذاریمش کنار، بعد بریم سراغ اجزا ببینیم کدوم جواب قرص و محکم تری به ما میده. و تست آخری که امروز بررسی میکنیم تو این فایل، ببینیم چی داریم. یه سری فلش که داخل یه شکلی هن انگار. فلش ها رو به بیرونن، تکسرن. یه فلش رو به بیرون داریم، یه فلش دو سر داریم، یه دوتا فلش دو سر تو گزینه 3 داریم، و دوتا فلش یک سر به سمت بیرون تو گزینه 4 داریم. میبینیم هیچ نظمی انگار اینجا وجود نداره. مثلا بین 3 تاشون یه نظمی وجود داشته باشه، بین اون چهارمیه اختلاف وجود داشته باشه، ما بیایم علامت بزنیم. ولی داریم نگاه میکنیم گزینه 1، وقتی ما میگیم اندازه ها باید حواسمون باشه دیگه. یکی از کلید واژه هامون اندازه بود، یعنی اندازه ها هم گاهی اوقات یه جوری میدن که شما باید خیلی حواست جمع باشه دیگه. ببینید شکل شماره 1 فلشامون انگار اینجاشون دیده نمیشه. وقتی دیده نمیشه یعنی فلشامون زیر شکل اصلی ما، در حالی که تو گزینه 2 و 3 و 4 فلشای ما روی شکل اصلی ما. پس جواب ما میشه گزینه شماره 1. اینم از 10 تا تستی که برای این بخش حل کردیم. مرسی.